سلام علیکم بینندگان عزیز. این فضای خانه نیست. اینجا فکلتت صنعت تصویری و تکنولوژی مؤسسه دولتی تعلیمی دانشگاه دولتی خوجند بنام اکادمیک بابا جان غفورف است. این برنامه انتخاب از سوی تعلیمی تلویزیون فروغ می باشد که ما تصمیم گرفتیم از فعالیت کافدرهای همین فکلتت یعنی فکلتت صنعت تصویری و تکنولوژی برای شما برنامه آماده کنیم. ما را پیگیری کنید. در فکلتت صنعت تصویری و تکنولوژی دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفوروف حالا سه کافدرا عمل میکند: صنعت تصویری و هنرهای خلقی، تکنولوژی و متدیکای تعلیم آن، نقشه کشی، گیومتری تصویری و متدیکای تعلیم. حالا برای شما از تاریخ و فعالیت امروزه، بعضی مادی و تکنیکی، اختصاصهای عمل کننده، سمتهای فعالیت کافدراهای نام برده در الوهیدگی معلومات پیشنهاد میکنیم. کافدری کهنسالترین فکلتت این کافدری تکنولوژی و متدیکای تعلیم آن میباشد که سال 1957 در فکلتت فیزیکا ماتماتیک آن وقته دانشگاه دولتی آموزگاری لنین آباد به نام کیروف کافدری اساسهای استحصالات تأسیس داده شد. از سال 2011 همچون نام کافدری تکنولوژی و متدیکای تعلیم آن را گرفت. در کافدری همگی 14 نفر هیئت استادان، در اینها یک نفر دکتر علم های پدگوگی پروفیسور، 8 نفر نامزد های علم های پدگوگی دستینتان، 2 نفر سر آموزگاران و 3 نفر معلمان را تشکیل می دهند. سال های اخیر استادان کافدرا در سمت کارهای علمی با کامیابی های نظر از نائل گردیدند و تعداد زیادی کتاب های درسی، دستورهای تعلیمی، مقاله های علمی از چاپ برآمدند. در این روند دسنتون عزیزوف، نوریدینوا، رحیموف یکچند کتابی درسی برای خوانندگان مکتب‌های تحصیلات عمومی و دانشجویان مکتب‌های عالی به نشر رسانیدند. سه سال اخیر که سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردیده بود، سالهای رشد فکلتت صنعت تصویری و تکنولوژی و کافدراهای آن بود. این بود که از جانب هیئت استادان و آموزگاران کافدرای تکنولوژی و متدیکای تعلیم آن یک قطار دستورهای علمی و متدی و تعلیمی به چاپ رسید. از طرف استادان فکلتت 15 عدد کتاب درسی با قرار مشاوره و علم جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیده با تحت عنوان نقاشی، گچکاری، کندلکاری، کلولگری، کشبوفی، مهردوزی، کشیددوزی و غیره بسیار کتاب های درسی به طب رسیده دسترسی دانشجویان گردیدند. کافدرای تکنولوژی و متدیکای تعلیم آن در فکلتت صنعت تصویری و تکنولوژی همچون کافدرای پیش بر عمل نموده از روی دو اختصاص دانشجویان را قبول و آماده میکند. ختم کنندگان کافدرای مذکور در برابر آموزگار شدن همچون هنرمند میتوانند فعالیت کاری خود را براه مانند. اینچنین در کافدرا چند اختصاص های همگیر را تشکیل کرده شده است که ختم کنندگان در دو سمت صاحب اختصاص میگردند. یک اختصاص تکنولوژی آموزگار مهندس، این دانشجویان پس از ختم دانشگاه میتوانند همچون در مؤسسه های تعلیمی، همچون معلم فن تکنولوژی تعلیم مهنت و همچون دویم کسبشان همچون مهندس تکنولوژی در استحصالات در کارخانه ها فعالیت برده میتونند. دویم اختصاصی که ما در این حال عمل میکنند تکنولوژی نقطه دیزاین محصولات دوزندگی. این نفر دانشجویان باشد پس از ختم دانشگاه در مؤسسه تعلیمی همچون معلم تکنولوژی تعلیم مهنت و دویم کسب الاوکشن همچون در کارخانه ها همچون فعالیت دیزاینی گیری ها را پیش بری برده میتونند. در کافدرای تکنولوژی و متدیکای تعلیم آن دانشجویان در برابر علم آموزی با کارهای ایجادی مشغول هستند. آنها وابسته به ذوق و شوق خود با هر گونه کارهای هنرمندی،
ایجادی مشغول شده محصولات گوناگون کسبی آماده میکنند. با مقاله نویستن، با رفیرات، با اسی نویستن مشغول میشن و در استخانه های تعلیمی در کافیدره سه استخانه های مخصوصی زمانوی برای دوختن لباس موجود است. یک لابراتوری برای آزمایشگاه ما است و در استخانه های تعلیمی برای پسرا پنج استخانه تعلیمی ما هست برای یعنی که ساختن این یا آن مصنوعات یعنی مشغول میشن. ما در یکی از درس های کافیدره تکنولوژی و متدیک تعلیمی آن اشتراک نمودیم که دانشجو دختران از فن کمپوزیسی کاستیوم درس می‌خواندند. آنها با شوق و توجهی خاص لباس دوزی و دیزاینری را از خود می‌کنند و می‌خواهند که محصول دستشان قابل توجهی همگان گردد. در رفت این فن دختران با نازکی‌های دوختن، گلدوزی کردن، طراحی اون مخته استاده خودی لباس های تیار شده را ببر می نمایند و ضروریت این فن را ما در اون می بینیم که بعد آموزش این هنر هر یک دخترک خود کسبی طراحی و دوزندگی و رویش لباس ها را اون مخته استاده برای خود لباس های نو به نو ایجاد کردنش ممکن است و در آینده در اقتصادیات اویلوی خود را غنی گردوندنش هم ممکن است. مثلا درس امروزی ما کمپوزیسی کاستیوم رویش بدهی لباس و همچنین ما رویه های گوناگونی صنعت مادی زمان را خوانده استادیم. هر یک انسان از خود یعنی به خود یگان شخص را همچون ایدئال قرار می دهد و از روی می خواهد که به مانند همان ایدئالی خود گردد. ما می دانیم که در کل آسیا خورشید ستاروف با لباس هایی که خود طراحی می کند مشهور گشته است. می خواهم به مانند او مشهور گردم. نازکی های صنعتی لباس را آموزم. می خواهم فرهنگ جمهوری تاجیکستان را با فرهنگ دیگر مملکت ها آمیخته نموده و کل دنیا معرفی نموده باشم. در برابر درس های عملی دانشجویان کافیدره مذکور از دو نمودی تجربه آموزی می گذارند و دانشجوی نظریوی خود را در عمل تطبیق می کنند. اینچنین در کافیدره محفلی شروره علم و تکنیکانی جوان عمل میکند که دانشجویان با هنرمندی مشغول میشوند. در شروره علم باشد دانشجویان در نویسنه یعنی که مقاله ها یعنی برآمد ها میکنند. در تکنیکانی جوان باشد دانشجو پسرا لباس دوزی که یعنی مشغول میشند. پسرها باشد در ساختن یعنی مصنوعات ها از چوب، از یعنی فلیز، آهن، از رزینه، از تمام محصولات ها ساخته یعنی مصنوعات تیار را می‌سازند. دانشجویان در این کافیدره هم طریق بودجوی و هم شرطنامه‌ای تحصیل می‌کنند. همزمان طریق کوتای پرزیدنتی تحصیل کننده کم نیستند. هیئت استادان و آموزگاران کافیدره پیوسته کوشش می‌کنند که برای دانشجویان دانش‌های خوبی نظریوی و عملی را آموزانند. بینندگان عزیز، ما از فعالیت کافیدره تکنولوژی و متدیک تعلیمی آن برای شما معلومات دادیم تا شما از امکانات و اختصاصهای این کافیدره آگاه گردید و در آینده برای صاحب کسب گشتن خود و فرزندانتان توجه نمایید. حالا در مورد کافیدره دیگری فکولتت صنعت تصویری و تکنولوژی، کافیدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری و متدیک تعلیم برایتان معلومات پیشنهاد میکنیم. کافیدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری، متدیک تعلیم 1967 یکمین بار دانشجویان را از روی اختصاص نقشه کشی، رسم کشی و تعلیم مهنت قبول کردند. از سال 1968 کافیدره نقشه کشی تأسیس یافت. در آن وقت 5 نفر آموزگاران فعالیت می بردند و 3 نفر کارمندان یاری رسان. امروز در کافیدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری و متدیک تعلیم 11 نفر استادان با تجربه، دکتری علم، نامزدان علم دوسنتون، آموزگاران کلان، دکتران پی اچ دی برای تیار نمودن کادرهای بلند اختصاص خدمت نموده استادند. در نزد کافیدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری و متدیک تعلیم دو اختصاص عمل میکند. اختصاص اولین که صنعت تصویری نقشه‌کشی تکنولوژی، در این اختصاص دانشجویان دو زیرگروه قبول کرده می شوند. دانشجویانی که در این اختصاص ختم می کنند می توانند در مؤسسه های تحصیلاتی میانه همچون معلم صنعت تصویری، نقشه‌کشی
و تعلیم مهنت آموزگاری فعالیت خود را براه مانده فعالیت نمونم. دویم اختصاصی که اختصاصی ما زمانوی معاصر داریم این اختصاصی زن گرافیک می باشد. در این اختصاص دانشجویانی که ختم میکنند با غیر از آموزگاری سنن تصویری نقشه کشی می توانند همچون دیزاینر فعالیت برند. در اینجا متخصصان دیزاینران آرایشگران تیار میکنند، هنرمندان خلقی تیار میکنند و همه فعالیتی که در این فاکولتت برده می شود با عملی گردانیدن آن قرار و درخواست های حکومتی که وابسته با همین اعلان شدن سال های 2019 2021 سال های رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی بود، ما فعالیت خود را برای در حقیقت احیا کردن هنرهای مردمی وابسته کرده گذرانده استادیم. در کافدرا همه شرایط های مؤثر تعلیم، صنف خانه های کامپیوتری، صنف خانه های مخصوصی تجهیزانیده شده برای نقشه کشی، صنف خانه های لکسیونی، تخته های الکترونی، پروژکتور ها وجود دارد که دانشجویان از آنها استفاده نموده، دانشجوی نظریوی و عملی خود را سعی قلب می دهند. همچنین برای در عمل تطبیق نمودن دانشجوی خود، دانشجویان از دو نمودی تجربه آموزی می گذارند. یکمش تجربه آموزی استثنایی، یعنی که تعلیمی، دانشجویانی که ما تجربه آموزی می برایند در شهر ناحیه ها برامده از همون طبیعت تصویر می کنند. دویمین تجربه آموزی باشد، تجربه آموزی پیداگوگی می باشد. اساساً مؤسسه های تحصیلات میانی نینوخوی بابا جان و فروف با تجربه آموزی آموزگاری می برایند. در تجربه آموزی آموزگاری دانشجویانی که آن دانش های نظریوی که گرفتند با مؤسسه ها برآمده عملا تطبیق می نمایند. در برابر تجربه آموزی دانشجویان کافدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری و متدیکه تعلیم در محفل‌هایی که در نزد کافدره عمل می‌کند شرکت می‌ورزند و حتی در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی مستقلانه محفل‌ها تشکیل نمودند تا نورسان بهره‌مند گردند. در کافدره در نزد کافدره محفل گرافیکون جوان عمل می‌کنند. در این محفل سرمعلم کافدره یحییف رهبر می‌باشند. در این محفل زیاده 30 نفر دانشجویان اشتراک دارند. در این محفل دانشجویان می توانند سیر اسرار فنهای خصوصیت دیزاین داشته فکر و ملاحظه خود را بیان می نمایند. اساسا در این محفل بچه ها کارهای ایجادی اجرا می کنند. آن مکت هایی که آن لوازمات های ضروری که در زمان امروز ضرور می باشند از خود میکنند. در این محفل آموزگاران کافدره سفربر کرده شده است. سهم کافدره نقشه کشی، گیومتری تصویری و متدیکه تعلیم در جوده علم نیز خیلی نظرس بوده. تنها در 3 سال اخیر برابر اعلان گشتن سالهای رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی از جانب پیشوای ملت، آموزگاران کافدره یک دلانه تلاش نمودند برای بوسمر جنباس نمودن این دستور یکچند دستورهای علمی و تعلیمی و متدی را به چوب رسانیده دسترسی هوسمندان و دوستداران صنعت گردانند. سهم کافدره نقشه کشی گیومتری تصویری و متدیک تعلیم عموما سهم فاکولته در این جاده خیلی کلان است. معلمان کافدره، معلمان فاکولته ما نسبت هنرهای مردمی، نسبت رونق دادن قابلیت ایجادی، نسبت زیبا پرستی، دستور و کتاب های بسیار ترتیب دادند که آن از 30 تا هم بسیار می باشند. ما در نزد کافدره، در نزد فاکولتت شورای دیسرتاسیونی داریم. در این دیسرتاسیونی آموزگاران کافدره، یک چند آموزگاران کافدره همای خود را با موفقیت همایی نمودند، با دیپلم های درجه علمی گردیدند. در 3 سال آخر رشد سیاحی از طرف آموزگاران کافدره یک چند کتاب های درسی، دستورهای متدی و چاپ برآورده شد که برای تشکل دادن تصورات فضاوی و مهارت ایجادی دانشجویان خدمت خواهد کرد.
در برابر دانشجویان در کافدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری و متدیکه تعلیم، همچنین ماگیسترانتون و دکتران پی اچ دی تحصیل نموده میخواهند در برابر هنرمند شدن در صحه علم با دستاوردی علمی صاحب کردند. دانشگاه یکی از دانشگاه با نفوذ می باشد. استادانی که به ما درس می دهند همه آنها پروفسور دوسنت ها می باشند. با برابر همه این بعد از ختم دانشگاه من می خواهم که در ماگیستراتور نیز تحصیل نموده دانش خود را صیقل دهم و برای وطن خویش صادقانه خدمت نمایم. باز یک نوگونه دیگر در کافدره نقشه‌کشی، گیومتری تصویری و متدیکه تعلیم این است که از سال خوانش 2022-2023 دانشجویان طریق فسیلوی یعنی غایبانه قبول کرده می شوند. خلاصه سهم کافدره در تیار نمودن آموزگاران کسبی و هنرمندان خیلی نظررس است. هر نفری که در جاده هنر شوق و ذوق دارد و می خواهد آن را صیقل داده هنرمندی ماهر گردد، می تواند در اینجا تحصیل نماید. بینندگان عزیز، شما برنامه انتخاب را از سوی تعلیمی تلویزیونی فروغ دانشگاه دولتی خوجند شاهد هستید و ما در باره فعالیت کافدره فاکولتت صنعت تصویری و تکنولوژی معلومات داده شده‌ایم. کافدره دیگری فاکولتت مذکور صنعت تصویری و هنرهای خلقی نام داشته، تاریخ تاسیس و رشد خود را دارد. سراول کافدره به خود نام کافدره رسم و مصوری را داشت که تقریبا سالهای 1971 تاسیس یافته بود که این هم برابری عموماً فکولتیت صنعت تصویری همسال می باشد. خب در آغاز تاسیس یابی کافدره رسم مصوری استادان پرتجربه مزونین امیرینکو و بعدن استاد حسنوف، دوسنت ایسایف، خلماتوف و دیگران وظیفه مدیری کافدره را تولی ان همین سالها تا همین روز به عهده داشتند. سال 2016 کافدره رسم و مصوری با کافدره آرایش عملی یک جای شده نام صنعت تصویری و هنرهای خلقی را به خود گرفت. امروز کافدره دانشجویان را در دو رویه آموزگار و هنرمند آماده می نماید. کافدره صنعت تصویری و هنرهای خلقی در سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی سهم نظررس داشت، زیرا کافدره تخصصی و پیشبر محسوب می شد. شماره زیادی ختم کنندگان کافدره مذکور با هنرمندی مشغول شده، صاحب نام و احترام خاص را به دست آوردند. سال 2019 بود، من یک کتابی ختم کنندگان دانشگاه دولتی خوجند که در رشته صنعت تصویری و هنرهای مردمی سهم گذاشتند، ما یک کتاب کنیم که در همونجا همین خط کننده های فکولتیت ما تخمین نزدیک 70 نفر اینها علاقه با عنوان های مثلا عضوی اکادمی مصوری تاجیکستان، عضوی اتفاق رسامان تاجیکستان و تا حتی اکادمی مصوری تاجیکستان، یعنی رسام و بس استادان و خط کنندگان ما که آنها با عنوان های بلندی ارباب هنری تاجیکستان، یعنی آنها نائل گشتند که ما اینها را البته میبینیم. در کافدره صنعت تصویری و هنرهای خلقی 11 نفر استادان با اسلوب خاص خود به دانشجویان دانشهای نظریوی و هنرمندی را میآموزانند. فرقیتی درس های کافدره مذکور در آن ظاهر می شود که در برابری برنامه تعلیمی دانشجویان در درس ها و بیرون از آن به هنرمندی جلب کرده می شوند. همچنین همه ساله از تجربه آموزی می گذرند و هنری خود را صیقل می دهند. اساسا در نزد کافدره صنعت تصویری و هنرهای خلقی دانشجویان اساسا به تجربه آموزی منظره نگاری جلب کرده می شوند که به واسطه در آخری سال تحصیل گذرانیده می شود. اساسا تجربه آموزی در خیلی که از نامش معلوم است، در منظره ها ای نزد دانشگاه، نزد همین شهر یا عموما در ولایت سوخت گذرانیده می شود و از روی ذوق و شوق دانشجویان ما می توانیم آنها را با منظره های دلفریبی ولایت سوخت
با راهبران از استادان کافیدره سفربر نماییم. استادان کافیدره صنعت تصویری و هنرهای خلقی برای دانشجویان دیگر کافیدره‌های فاکولتت صنعت تصویری و تکنولوژی نیز از فنهای تخصصی درس می‌گذارند. ما در یکی از درس‌های عملی درس رسم‌کشی اشتراک نمودیم و از دانشجویان سبب انتخاب کسبشان را پرسان شدیم. من از خردی از دوره‌هایی که در مکتب می‌خواندم آرزوی یعنی نقاش شدن، رسام شدن را داشتم و خوشبختانه یعنی شکرانه می‌کنم که بعد پس از ختم مکتب من با دانشگاه دولتی خوجند یعنی حجت‌های خود را سپردم و به طریق مرکز ملی تجسی و همین اختصاص یعنی به همین فاکولتت گذاشتم و آینده نقشه دارم که همچون یک مصور، رسام یا اینکه نقاش بهر وطن و ملت خود خدمت‌های شایسته را انجام دهم. رسامی را همه خیلی آموزم که مقصد حالی هیچ کس همه خیلی یک قیرش یوام که همه چیزش حالی یگان کس اون را اختراع نکرده باشد ما همون و قیره را میکشدنی لیکن برای اون من فقط حرکت کردم دکار باز حرکت و مهنت کردم دکار و برای همون مقصدم رسیدم من بسیارتر از مهدی از خردی هم بسیار همین رسامی را دوست میداشتم چونکه بابای من هم همون رسام بودن رسامی را دوست میداشتن لیکن اونها در اصل دکتر بودن و اونها بسیار رسم کشی را دوست میداشتن. در مجموع دانشجویان کافیدره صنعت تصویری و هنرهای خلقی از انتخاب کرده خود پشیمان نیستند و با شوق و ذوق خاصه در اینجا تحصیل نموده امید دارند که در آینده صاحب کسب گردند و در جوده انتخاب نموده خود موفق باشند. عموما سهم فاکولتت در آماده نمودن متخصصان صاحب کسب لایق دستگیری است و توجه است. به جز این مسئول دست استادان و دانشجویان فاکولتت در همه نمایشنامه های هنرمندی و نمایش گذاشته شده از جنوب اشتراکچیان به های بلند را سزاوار گردید. طول 3 سال رشد دهات، سیاهی و هنرهای مردمی برای فاکولتت صنعت تصویری و تکنولوژی نیز سالهای رشد به حساب می رفت. اختصاص نوی صنعت تصویری و نقشه کشی هنرهای خلقی و بدیعی تأسیس داده شد. با تشریف رئیس ولایت سغد رجب احمدزاده گالری مونی تأسیس داده شد. در این سالها فاکولتت پر از تعمیر جوری برآمده با تجهیزات نو مجهزانیده شده است. خلاصه فاکولتت صنعت تصویری و تکنولوژی امروز با شرایط خوبی تحصیل و استادان صاحب کسب آماده است که دانشجویان را قبول نموده برای صاحب کسب شدن آنها سهم گذارد. بیننده عزیز، ما در برنامه انتخاب سوده تعلیمی تلویزیون فروغ دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفوروف برای شما درباره فعالیت کافیدره های فاکولتت صنعت تصویری و تکنولوژی معلومات دادیم. اگر شما صاحب کسب، هنرمند، آموزگار شدن خواهید و در جوده هنرمندی شوق دارید، می توانید اینجا تحصیل نمایید. اگر ذوق شما با این کسب و اختصاص ها برخورد نمی کند، برنامه های دیگری انتخاب را پیگیری کنید. خیر.